درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک حاشیه بسیار زیبا برای این پتوی موتیفی زیبا که درخواست خود شما عزیزان بود. این کار از چند تا موتیف درست شده که قبلا آموزش این موتیف ها رو من دونه به دونه توی پیج گذاشتم، لینکش رو براتون قرار میدم. اگه دوست داشتین حتما اون آموزش ها رو هم دنبال کنید. بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون یادتون نره که اگه از ویدیو خوشتون اومد اون رو لطفاً لایک کنید و سابسکرایب هم یادتون نره و زنگوله رو هم فعال کنید تا آموزش های بعدی ما رو از دست ندید. بریم سراغ آموزش. خب دوستان، من قبل از اینکه شروع به بافت حاشیه کنم اومدم موتیف هامون رو به تعداد موتیف هایی که حالا هر چقدر موتیف دارید اومدم اتصالش رو دادم. لینک اتصال موتیف ها رو این بالا براتون قرار میدم، میتونید مراجعه کنید و به ساده ترین روش در واقع اون رو اتصال دادم. با رنگ آبی کم رنگ اون کار رو انجام دادم و بعد اومدم دور تا دور کارم و روی هر پایه یک پایه کوتاه بافتم. به قسمت گوشه بافت که رسیدم یک پایه کوتاه، دو زنجیره، یک پایه کوتاه زدم توی هر 4 تا گوشه که دارم. خب حالا من این کار رو انجام دادم. پس دور تا دور کار رو ساده بافی رو رفتم. حالا میریم سراغ بافت حاشیه اصلی کارمون. خب به آخر رج که رسیدیم، پای کوتاه آخر رو بافتیم. روی اولین پای کوتاهی که بافته بودیم یک پایه بست میزنیم. برای شروع رج بعدی با یک بست وارد فضای زنجیره گوشه میشم. اینجا حالا میخوام یک پایه بلند ببافم. میتونید 3 تا زنجیره بزنید یا اینکه مثل من به این صورت یک پایه بلند ایستاده شروع رج بافت بزنید و 3 زنجیره همونجا یک پایه بلند میبافم. این میشه گوشه بافتمون که توی 3 تا قسمت دیگه تکرار میشه. یک پایه بلند، 3 زنجیره، یک پایه بلند و در ادامه روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم و یک زنجیره میزنم. یک پایه رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی، یک پایه بلند، یک زنجیره، 3 مرتبه تکرار. پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره و پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره به این صورت. و در ادامه حالا اینجا یک پایه رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی، روی 3 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند، یک دیگه زنجیره نمیزنم، 2 و 3 به این صورت. در ادامه 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رو رها میکنم، الگو رو تکرار میکنم. پس شد 1 2 پایه رها، روی پایه سوم 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3 یک زنجیره میزنم. حالا ادامه میدم. یک پایه رها میشه، روی پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره، 3 بار تکرار. پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره. این الگو رو دارم تکرارش میکنم. الان این قسمت رو بافت زدم. در ادامه حالا یک زنجیره آخر رو هم زدم، یک پایه رها میشه و 3 تا پایه بلند تک میبافم. 1 که دیگه بینشون زنجیره نمیزنم، 2 و 3. در ادامه 5 تا زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، 3 پایه بلند تک میبافم. 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم، یک پایه رها، یک پایه بلند، یک زنجیره، 3 مرتبه تکرار. یک پایه بلند، یک زنجیره و پایه بعد یک پایه بلند،
یک زنجیره. این الگو رو دور تا دور کارمون باید تکرارش کنیم. یک پایه رها میشه، روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. به این صورت 5 تا زنجیره میزنم، 2 تا پایه رو رها میکنم و روی 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم، یک پایه رها، روی 3 پایه هر کدوم یک پایه بلند، یک زنجیره تکرار میکنم. به همین صورت دور تا دور بافتمون این الگو رو تکرار میکنم. یک پایه رها، 3 تا پایه تک میبافم. قبل و بعد از 5 تا زنجیره باید 3 تا پایه تک بافته شده باشه، پایه بلند تک. 5 تا زنجیره میزنم و به همین روش دوباره اینجا 2 تا پایه رها میشه و 3 تا پایه تک بافت میزنم. ببینید این الگوی بافتمون هست. دور تا دور این الگو رو تکرارش میکنم تا برسم به قسمت گوشه بافتم. به آخر رج که رسیدم یک پایه رها، روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. در فضای زنجیره‌ای گوشه یک پایه بلند، 3 زنجیره و همونجا یک پایه بلند میبافم و الگو رو ادامه میدم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. الگو تکرار از ابتدای رش است. یک زنجیره میزنم، یک پایه رها میشه، روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به فاصله یک زنجیره بافت میزنم. یک پایه رها، حالا 3 تا پایه بلند میبافم بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم. حالا 5 تا زنجیره، 2 پایه دیگه تکرار هست، 2 پایه رها میشه و روی 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم، یک پایه رها، 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به فاصله یک زنجیره بافت میزنم. این میشه شکل گوشه بافتمون. دور تا دور اون رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم بست میزنیم روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم یا زنجیره سوم از اون 5-6 تایی که بافته بودیم. به این صورت برای شروع رج بعدی حاشیه با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای گوشه میشم. اینجا باز هم یک پایه بلند شروع رج به این صورت بافت میزنم و 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. همینجا میام یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم، در ادامه 2 تا پایه رو رها میکنم، روی پایه بعد یک پایه بلند، در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، روی پایه بعد یک پایه بلند، یعنی 3 تا پایه بلند اینجا من بافت زدم و در ادامه یک زنجیره میزنم. این فضای زنجیره‌ای رو رها میکنم، میام روی پایه، یک پایه بلند، یک زنجیره، این فضا رها میشه. حالا 3 تا پایه بلند میبافم، یک در فضا هم، 2 روی پایه بعد، سومین در واقع پایه بلند رو به این صورت بافتم و در ادامه 2 تا زنجیره میزنم. این 2 پایه رها میشه، میام روی 1 2 3 زنجیره سوم، یک پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، روی همون زنجیره یک پایه بلند دیگه بافت میزنم به این صورت و ادامه میدم. 2 تا زنجیره میزنم. این 2 تا پایه رها میشه، 1 2 رها و 3 پایه بلند میبافم. اولیش روی پایه هست، 1 2 و 3 به این صورت. یک زنجیره میزنم،
این فضای زنجیره‌ای رها میشه، میام روی پایه بعد، یک پایه بلند، یک زنجیره، یک فضا رها. حالا 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 روی پایه بعد هم یک پایه بلند. 3 به این صورت 2 زنجیره میزنم، الگو رو تکرارش میکنم. 2 تا پایه رها میشه، این 5 تا زنجیره 1 2 3 روی زنجیره سومش میام یک پایه بلند، 1 2 3 4 5 زنجیره و همونجا یک پایه بلند میبافم و ادامه میدم. 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رو رها میکنم. ببینید این میشه شکل بافتمون تا به اینجای کار و 3 پایه بلند میبافم. پس شد این 1 در فضا، 2 روی پایه بعد، 3 یک زنجیره میزنم، یک فضا رها میشه، روی پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره، یک فضا رها میشه، باز 3 تا پایه بلند میبافم. 1 هم در فضا بافته میشه هم روی پایه ها، 2 و 3 2 زنجیره میزنم، 2 پایه رها، روی زنجیره سوم از اون 5 تا یک پایه بلند و 5 تا زنجیره میبافم، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم و 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، 3 پایه بلند میبافم 1 و به همین ترتیب این الگو رو تکرارش میکنم. یک زنجیره، یک فضا رها، روی پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره، یک فضا رها، 3 پایه بلند میبافم، 1 2 و 3 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها، روی زنجیره سوم این الگو رو تکرار میکنم. همینطور که میبینید من 3 مرتبه این بافت رو تکرارش کردم و به همین صورت دور تا دور تکرار میکنم. به گوشه بافت که رسیدم 2 پایه رها میشه، در فضای زنجیره گوشه یک پایه بلند میبافم و 5 تا زنجیره میزنم، همونجا یک پایه بلند رو تکرار میکنم و یک زنجیره، 2 پایه رها، 3 پایه بلند میبافم. 1 این الگو تکرار میشه از اول رج، 2 و 3 یک زنجیره میزنم، یک فضا رها میشه، روی پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره، یک فضا رها میشه، روی 3 تا در واقع 3 تا پایه بلند میبافم به این صورت و ادامه میدم. 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، روی زنجیره سوم از اون 5 تا یک پایه بلند میبافم، 5 تا زنجیره میزنم، همونجا یک پایه بلند رو تکرارش میکنم و 2 زنجیره، 2 پایه رها و الگو رو طبق چیزی که از ابتدای رج گفتم به همین صورت اون رو تکرارش میکنیم. این میشه شکل بافتمون که کاملش میکنیم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندم، این آخر رجم هست، به آخر رج رسیدم، 3 پایه بلند بافتم، یک زنجیره، حالا 2 تا پایه رو رها میکنم و روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم یک پایه بست میزنم. برای شروع رج بعدی حالا با یک بست وارد فضای زنجیره گوشه میشم. اینجا 1 2 3 4 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه دوبل و درون فضای 5 زنجیره‌ای 10 تا پایه دوبل باید ببافم. این میشه 1 2 ادامه میدم، 3 4 5 6 7 8 9 و 10.
به این صورت توی فضای زنجیره گوشه 10 تا پایه دوبل بافتم و در ادامه 2 زنجیره میزنم و در ادامه حالا این پایه بلندی که برای گوشه هست به این کار ندارم، میام از این به بعد 2 تا پایه رها میشه. اگه بخوام کلی بگم میشه 1 2 3. خب این پایه ها رها میشه، میام از روی پایه بعد شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 توی فضا هم پایه میبافم، 2 روی پایه، 3 در فضا، 4 روی پایه بعد، 5. به این صورت 5 تا پایه بلند اینجا بافتم و ادامه میدم. 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، این فضا رها، در فضای 5 زنجیره‌ای تکرارش میکنم. 10 تا پایه دوبل در فضای 5 زنجیره‌ای اینجا، پس من بافت میزنم. به این صورت 10 تا پایه دوبل که اینجا بافتم، 2 زنجیره میزنم، در ادامه 1 2 پایه رها میشه، باز از پایه بعد 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. ببینید به این صورت و ادامه میدم. 2 زنجیره میزنم، این 2 تا پایه رها میشه، فضا رها، میام در فضای 5 زنجیره‌ای تکرار میکنم. 10 تا پایه دوبل میبافم و به همین روش این الگو رو ادامه میدم تا برسم به گوشه بافتم. من به این صورت این بافت رو به پایان رسوندم. در آخر رج 2 تا زنجیره 2 پایه رها میشه و روی 4مین زنجیره شروع رج که حکم 1 پایه دوبل رو برامون داشت، 1 پایه بست میزنیم، 1 زنجیره و اینجا نخ رو کاتش میکنیم و حالا نخ رو در ادامه میبریم پشت بافت و اون رو پنهون میکنیم و تمیزکاریش رو انجام میدیم. این گوشه بافت ببینید دوستان به این صورت در میاد. خب برای شروع رج بعدی، رج پایانی حاشیه، من نخ رو قطع کردم با رنگ تقریبا سفید دارم میام انجام میدم. شما هر کدوم از این رج ها رو میتونید مثلا آبی کم رنگ تر، سفید اینطوری ادامه بدید یا اینکه ترک رنگ ببافید. خب ببینید بافتمون رو از گوشه بافت روی این 10 تا پایه دوبلی که داشتیم، این 4 تا زنجیره‌ای که زدیم به عنوان اولین پایه دوبل بود، به این کار نداریم. میام روی دومین پایه دوبل نخ رو اینجا میایم وصلش میکنیم، 1 زنجیره میزنم، اون رو فیکسش میکنم. همینجا 1 پایه بلند شروع رج طبق چیزی که بافتیم بافت میزنیم و در ادامه میام 2 زنجیره میزنم. حالا به این 2 زنجیره کار ندارم، دور این پایه بلند رو میام 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. در ادامه 2 پایه 1 پایه رو رها میکنم، روی پایه بعدی 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره، این الگو تکرار میشه. دور همین پایه بلند رو میام 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. این رو 4 بار تو قسمت گوشه تکرار میکنم. 1 پایه رها میشه، روی پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، دور پایه بلند، به این صورت 3 تا پایه بلند بافت میزنیم. 2 و این هم 3. 1 بار دیگه تکرار میکنم. 1 پایه رها، روی پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، دور پایه بلند، 3 تا پایه بلند یک جا بافت میزنم. خب به این صورت ما روی این 10 تا یا 4 بار الگو رو تکرار کردیم و در ادامه الان 2 تا پایه برامون باقی میمونه. این 2 تا پایه رو رها میکنم، میام روی این 5 تا پایه‌ای که اینجا بافتم، روی اولین پایه 1 پایه بلند میبافم،
2 زنجیره میزنم دور همون پایه بلند، طبق الگو 3 تا پایه بلند بافت میزنم به این صورت. در ادامه بافت حالا این 2 تا پایه رو رها میکنم، روی پایه بعد 1 پایه بلند نیمه، پایه بعد 1 پایه بلند نیمه، 3 تا نخ دارم، همه رو با هم به این صورت یکی میکنم. ما 2 تا زنجیره هم اینجا داشتیم. روی زنجیره اول 1 پایه بلند نیمه، روی زنجیره دوم 1 پایه بلند نیمه، به این صورت یکی میکنم، 1 خوشه، یعنی اینجا 2 تا خوشه بافت زدیم و میام روی 10 تا پایه دوبلی که دارم، درست مثل چیزی که اینجا بافتم تکرار میشه، گوشه با غیر گوشه فرقی نمیکنه. اولین پایه رها میشه از اون پایه دوبل ها، روی پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، دور پایه بلند رو 3 پایه بلند یک جا می بافم و ادامه میدم. 1 پایه رو رها می کنم، روی پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، دور پایه بلند، 3 پایه بلند. روی هر قسمت از این 10 تا پایه دوبلی که بافتیم این الگو 4 مرتبه تکرار میشه، 1 پایه رها میشه، روی پایه بعد به همین صورت. خب من اون رو بس تکرارش میکنم. خب ببینید دوستان، همینطور که میبینید روی 10 تای دوم هم 1 2 3 4 مرتبه تکرارش کردم. 2 تا پایه اینجا برامون باقی میمونه که این 2 تا پایه رو رها میکنم، میام روی اولین پایه از این 5 تا پایه بلند که اینجا دارم، این الگو رو 1 بار تکرار میکنم. 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره، دور پایه بلند، 3 تا پایه بلند، طبق الگو بافت میزنیم. خب به این صورت و در ادامه 2 تا پایه رها میشه، روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند نیمه میبافم، همه رو با هم یکی میکنم، 1 خوشه. روی 2 تا زنجیره‌ای که اینجا دارم این الگو رو ادامه میدم، روی هر کدوم از این زنجیره ها 1 پایه بلند نیمه میبافم، یکی میکنم، 1 خوشه. میرسم به 10 تا پایه دوبل ها، پایه اول رها، روی پایه دوم شروع میکنم، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، دور همین پایه 3 تا پایه بلند میبافم و این الگو رو دیگه تکرار میکنم. 1 پایه رها، پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره و به همین صورت گفته شده این الگو تکرار میشه. توی همه گوشه های بافت هم به همین صورت. به این قسمت آخر گوشه که میرسم روی اولین پایه این پترن رو میرم، 2 تا پایه رها میشه، 2 تا پایه بعد 1 خوشه، روی 2 تا زنجیره هر کدوم 1 خوشه و در آخر به این قسمت میام بست میزنم و رژ رو به پایان میرسونم. خب عزیزان، به آخر آموزش حاشیه بسیار زیبامون رسیدیم. امیدوارم که این آموزش هم براتون مفید بوده باشه و از بافتش لذت ببرید. مثل همیشه مرسی که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. لایک یادتون نره و اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً اون رو انجام بدید و تا آموزش بعدی خدا نگهدارتون.